چون اینا رو بشنوید به دردتون میخوره، چون همه میمیرید، همه باید بمیرید، همه باید در مقابل خدا میرسید، همه باید جواب آماده بکنید. اینا رو بشنوید به دردتون میخوره. روزی که هیچ چیزی به درد انسان نمیخوره، نه مال نه اولاد مگر دل پاک. الا من اتى الله بقلب سلیم، دلی که مملو از محبت خدا، رسول خدا، مؤمنین، کار خیر، تقوا، عمل صالح. این دله، اینو داشته باشید. وقتی میخواید برید روبروی خدا، این دل رو به خدا نشون میدید. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرموده انسان که مرد 3 سوال تو قبر ازش میکنن، این 3 سوال آماده بکنید. امشب این مادرمون این 3 سوال ازش شده، یعنی همون لحظه‌ای که تو قبر گذاشتنش بلا فاصله مردم که دستشون تکوندن برگشتن، منکر و نکیر میاد اونو میگذاره، مینشونه، بعد میگه 3 سوال جواب بده. حالا این مادرمون شهربانو اسمش بهش میگه من ربک، رب تو کیه، خدای تو کیه، ازش سوال میکنه. 3 سوال تو قبرش. مردم که دستشون تکوندن برگشتن، خاک و ریختن روش، بلا فاصله منکر و نکیر سوال میکنه من ربک، رب تو، خدای تو کیه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر جواب تو دنیا آماده کرده بود و بنده خدا بود و مطیع خدا بود، بلا فاصله یا لبخندی میزنه میگه ربی الله، رب من الله، خدای من اللهه، لطی نیست. خدای من اللهه، خدای من شیطان نیست، ابلیس نیست، نفس اماره نیست، هیچ چیزی نیست. ربی الله. میگه سوال دوم ما دینک، دین تو چیه؟ میگه دینی الاسلام، دین من اسلامه، دینی که خدا دوست داره دین بندگانش باشد. غیر از اسلام دین دیگر خدا دوست نداره که الان دین بندگانش باشد. این آیه قرآنیه. این الدین عند الله الاسلام، این آیه قرآنیه. دینی که خدا پسند است دین اسلامه، اما دینی که شیطان پسند است هر دینی باشه اون دیگه پذیرفته نیست. پس ما باید در دنیا برای اسلاممون تلاش بکنیم که الان شاید فکر میکنید این جواب خیلی سبکه، من که میدونم که خدای من اللهه، چمکم میکنم، شرابم میخورم، حجابم رعایت نمی کنم، نمازم نمی خونم، ظلم میکنم، هزار کار میکنم، من که میدونم، که میدونم. مهم که به زبانت بیاد. اگر تو دلت نباشه، تو رفتارت نباشه، زبانت یاری نمیکنه. پس باید عاشق اسلام باشید، شناختت نسبت به اسلام قوی باشه و اسلام رو دوست بداری و غیر از اسلام به دین دیگر و آیین دیگر و بدعت‌ها و کارهای دیگه توجه نکنید. بدونید که چی چیزی در اسلام حلاله، چی چیزی در اسلام حرامه. حلالش رو انجام بدید، حرامش رو انجام ندید. اگر کوتاهی کردید از خدا معذرت خواهی بکنید. اگر تو انجام دادن حلال کوتاهی کردید، همیشه به درگاه خودت توبه بکن. خدایا من به اندازه استطاعتم دارم انجام میدم، بیشتر دیگه در توانم نیست. خدایا تو منو بیامرز. خدایا همین عمل ناچیز ما رو قبول بفرما. اگر خطایی هم کردید از حرام باید دور بشید. اگر مرتکب حرام هم شدید بلافاصله باید معذرت خواهی بکنید. خدایا توبه نصوح دیگه نمی‌کنم. اما که توبه نکنید بمیری، نمیتونی جواب بدی که دینی الاسلام، دین من اسلامه. و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه. کسی که غیر از اسلام دینی بپذیرد، خداوند از او نمیپذیرد. سوال سوم من نبیک، اون فرستادی که فرستادیم برای هدایت شما کی بود؟ نبی تو کیه؟ پیغمبر تو کیه؟ اسمش چیه؟ کسی که به سنت پیغمبر مسخره میکنه صلی الله علیه وسلم، کسی که رعایت نمیکنه سنت پیغمبر، چطوری میتونه بگه پیغمبر من محمد صلی الله علیه وسلمه؟
کسی میتونه بگه پیغمبر من محمد صلی الله علیه وسلم که عاشقش باشه، عاشق سنتش باشه، پیرو سنتش باشه، سنتش رو پیاده بکنه در خودش؟ این سه تا سواله: رب تو کیه؟ دین تو چیه؟ و نبی تو کیه؟ خواهرها و برادرها این سه تا سوال رو آماده بکنن، در دنیا برای این سه تا سوال خودشون آماده بکنن. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند اگر این سه تا سوال میت تو قبر جواب منکر و نکیر داد درست، بعد خداوند به فرشتگان میگه حالا زمین رو تا چش کار میکنه باز میکنه. یعنی قبر الحد که چقدر تنگه، شما نرفتی سر قبرستان، مردا میرن الحد قبر اگر که 1 متر عرضشه، الحد دیگه کوچکتر میشه. تو جهت قبله قبر دوباره یک حفاری میکنن، خیلی تنگ، یعنی میت با فشار میبرن داخل، بعد پشتش هم دوباره خاک میریزن. پس زمین تنگه. بعد وقتی جواب 3 تا سوال داد، خداوند به فرشته میگه که حالا زمین رو دو طرفش باز بکنید. تا چش کار میکنه که زمین اذیتش نکنه. بعد خداوند پنجره ای تو قبرش رو بهش باز میکنه، همینجور از بوی خوش بهش میاد تو قبرش تا زمانی که اسرافیل در سور بدمه. وقتی که اسرافیل در سور دمید، مرده ها و زنده ها، همه زنده ها میگیرن، مرده ها از قبرشون، مرده ها که مردن با سور دوم همه چه دوباره زنده میشن، لخت مادرزاد در دشت محشر قرار میگیرن. یوم تبدل الارض غیر الارض و السماوات و برزوا لله الواحد القهار. یه عده خوشحالن، یه عده سرشون گرفتن، دیگه سرکنگی اونجا به در نمیخوره. اونجا دیگه جرأت نداری که سرکنگی بریزید، چون که لوتی داره ساز میزنه. لمن الملک اليوم، امروز فرمان ربای مالکیه. الله سوال میکنه تو دشت محشر